همینو میخوایم، اینو دوست دارم. ببین چه عوضیه. میدونست همه میرن اونجا میمیرن ها. اسیر شدیم از دست اینا. بیا برو بابا. باز اینا اومدن. سلام به همگی، امیدوارم که حالتون حسابی خوب باشه. خیلی خوش اومدید به قسمت دیگه از واکتور فارسی دیابلو ایمورتال. تو قسمت قبلی دیدیم که لتس همه کار کرد و رسما شهر رو به هم ریختش، از تسخیر روح ملکه آسیلا بگیر تا برگردوندن لیوریک، به امید اینکه بتونه از طریق قدرت دیابلو که توی روح اون باقی مونده و البته وردستون بر مردگان حکومت کنه. که ما رفتیم اون آناناس طلایی قسمت قبل رو تقدیمش کردیم، لیوریک رو دوباره کشتیم و جلوشون رو گرفتیم. حالا تو این قسمت میخوایم بریم کار لتس رو تموم بکنیم و بالاخره تیکه دوم رو پس بگیریم. فقط قبلش یه چیزی رو من روی تصویر بهتون نشون بدم. چند روز پیش من اومدم تو بازی لاگین کردم فقط برای گرفتن دیلی ریواردا، یعنی از جایی که بودیم اصلا تکون نخوردم، فقط رفتم اون جایزهای روزانه که تو قسمت قبلم دیدیم، فقط همونا رو گرفتم و بعد این اتفاق افتاد که دارید الان میبینید. ببینیم چه اتفاق افتاد. همونطوری که دیدید من فقط دلی ریواردا رو گرفتم و با این کار از لول 20 که قبلا بودیم اومدیم رو لول 36. جدی خفن نیست این اتفاق؟ این همون قدرت اکس پی بوستیه که داشتیم در موردش صحبت می‌کردیم از قسمت 2 به بعد و اینجا دیگه رسما ترکون. خب به همین تناسبی که داریم اینقدر سری لول اپ میشیم، هی قابلیت‌های جدیدم برامون باز میشه دیگه. پس بریم اول این قابلیت‌های جدیدی که توی این فاصله برامون باز شد رو بهتون نشون بدم، بعد میریم سراغ ادامه داستان. برو بریم. الان بریم تو بازی. دوباره کلی دیلی ریوارد داریم که مطمئنا باهاش کلی ایکس پی و آیتم بهمون میده و مجدد رستگار میشیم. اینجا داره توضیح میده که یه اتفاق افتاد، سرورها رو مرج کردن با هم دیگه، ترکیب شدن دو تا سرور با هم دیگه و یه آپدیت داد و بابتش ریوارد بهمون داده. خیلی این که همون باندل روزانه همون بود. یه آیتم لژندری هد، مرسی. این هم که دو تا لول. My fate is mine to decide. خب این ریواردایی بودش که الان بهمون داد. فعلا شدیم لول 38. اول قابلیت ها رو پس بهتون نشون بدم. هر کدوم از این قابلیت ها رو من فقط بهش یه اشاره میکنم که تا حدی باش آشنا بشید، بعدن که سناریو تموم بشه برمیگردیم کامل همینا رو دونه دونه توضیح میدم. اما این وسط اگر چیزی بودش که دوست داشتید، حالا ایونتی یا قابلیتی، هر چیزی که دیدید دوست دارید که زودتر باش آشنا بشید، حتما تو کامنت ها بهم بگید. اینطوری منم ویدیوشو سریعتر میسازم و زودتر اون ویدیو رو براتون میذارم. خب قابلیت ها چی هست؟ اول بریم سراغ اسکیل که برام باز شد. خیلی وقت تو این صفحه نرفتیم. تا قبل از این دیدید دیگه ما 4 تا اسلات داشتیم برای اسکیلامون که خودش اتومات یا برام میذاشه یا حالا جای خالی داشتیم میتونستیم بذاریم. از جا به بعد دیگه یه خورده کار سخت میشه. ما 4 تا اسلات داریم و باید دیگه انتخاب بکنیم که چه اسکیلی رو جایگزین کدومشون بکنیم. خب اولیش چیه؟ فلوینگ استرایک. اینم باز ایویه، به نظرم چیز باحالی باید باشه. خب بعدی هم ببینیم. این به نظرم خیلی باید چیز جالبی باشه. ویندجمون قوی تر شده اینجا. یه بلید دنس هم داده. این چیه؟ خب بیایم با اسپلای جدید بازی کنیم، مثلا این واکترو رو. یه دونه رو بذاریم بمونه. بریم جلو، اگه لازم شد دوباره عوضش میکنیم. خب این از اسکیلامون. دیگه چیزای دیگه که بهمون اضافه شد چیا هستش؟ اولش همینه که داره علامت نشون میده، کلن.
یعنی از جهت ما میتونیم توی یه کلن جوین بشیم و یه سری دیگه چیزایی که میخوایم بزنیم و به کمک حالا دوستامون بزنیم و خیلی کار رو راحت‌تر میکنه. من از قبل با همون کاراکتر قبلیم یه کلن خیلی خوب سراغ دارم، یعنی همه دوستای خیلی خوب و جالبی هن و همیشه هم خدای خیلی خوب کمک کردن. من مطمئنا تو همون کلن قبلیم جوین میشم، ولی خب اینجا شما میتونید که یه سری کلن هایی که هستن رو ببینید، اونایی که جا دارن از نظر ممبری و بر اساس فیلتری که بذارید میتونید ببینید که کدوم کلن ها بالاترن و به همون تناسب جوین بشین. سعی کنید تو کلن های در واقع ورود بکنید که مسلما اکتیو باشن دیگه، یعنی پلیر اکتیوش بیشتر باشه و اینجوری شما دیگه هر تایمی که وارد بشین میتونید در واقع اگه جایی لازم شد کمک بگیرید و این کمک ها هم خیلی جلوتر به دردمون میخوره. بذارید پاراگونا باز بشه، اونجا میبینید دقیقاً چقدر این مهمه. این از این مسئله. و بعد به جز کلن ها چیز دیگه که باز شد لیدر بورده که اینجا نشون میده که ما تو رنکینگ کجا هستیم به نسبت چیزهای مختلفیه. چالش ریخت رو جلوتر توی خودمون ورتام که وارد بشیم میتونیم اونجا ببینیم که دقیقاً بهمون نشون میده. اینا وقتی دفعه اول یک کسی میاد یه لولی رو باز میکنه به همه تا یه حد کمی ریوارد میده. خب این در واقع صفحه‌های مختلفی که به نسبتش داره میسنجه که ما تو کجای این رنکینگ. خب ما هنوز اصلا لولمون به اون حد نصاب نرسیده که بخوایم رنکینگ رو چک کنیم. قسمت ادونچرر اینجا به همون یه سری در واقع مسابقات هفتگی رو داره نشون میده. 2 تا قسمت رو ما داریم بچه، اینو جلوتر توی یه ویدیو در واقع وقتی که فکر کنم سناریو تموم میشه، یعنی 60 لول رو که گرفتیم و اون قسمت سناریو اولی تموم شده میبینیمش. ما 2 تا قسمت اصلی داریم، یه قسمت شادو یه قسمت ایمورتال. فقط در همین حد تو ذهنتون باشه 2 تا تیم اصلی میشه که همیشه بین این 2 تا درگیریه، هر دو طرف هم پلیرن، یعنی در واقع پی وی پی کاملا قضیه. و اینجا شما میتونید یه پیش بینی بکنی که مثلا تو بازی بعدی چه کسی میبره. میریم تو پردیکشن مثلا میذاریم که خب الان به نسبت حالتی که داریم میبینیم احتمالاً ایمورتال میبره. اینجا اگه ما پیش بینیمون درست باشه بابت این پیش بینیه یه جوری مثل اون حالت شرط بندیه دیگه، بهمون یه ریوارد میده. این که داره نشون میده که روند بازی بین شادوها و ایمورتالا تا الان تا کجا پیش رفته. میگم اینا رو فقط دارم بهشون اشاره میکنم که باهاشون آشنا بشید. این یه ایونته، یعنی ما الان کلی ایونت برامون باز شده. بذارید اینو تو صفحه ایونت ها بهتون نشون میدم. خب و اینجا سمت چپ صفحه یه قسمت داریم به اسم ایونتس. اینجا ببین 8 تا ایونت الان برای ما باز کرده. یعنی این اتفاق تو دیابلو خیلی اتفاق جالبیه. تو ویدیو یکم فکر کنم در موردش توضیح دادم دیگه که گفتم که انقدر ایونت و در واقع حالتهای مختلف داره که شما خیلی اصلا حوصلتون که سر نمیره. در مورد اون قسمت پی وی پی هم که تو ویدیو قبلی گفتم یه قسمت پی تو وین خیلی‌ها بهش انتقاد دارن، میگن که یعنی آیتما رو و چیزایی که هستش و وقتی میتونی با پول واقعی بخری خورده بازی آن بالانس میشه. اون آن بالانس شدن بیشتر تو قسمت پی وی پیه که من اصلا پی وی پی رو خیلی توضیحی در موردش ندارم، یعنی اصلا نمیخوام تشویق بکنم به اینکه حتما پی وی پی بازی بکنید. ولی قسمت‌های پی وی پی یعنی قسمت بتل گراندش در واقع میشه گفتش که خیلی اینجوری جذاب نیستش، ولی قسمت‌های پی وی پی دیگه‌ای داره که تو این صفحه ایونته و اینا خیلی میتونن جالب باشن. خب اینا رو من فقط در حد اینکه میگم آشنا باشید فقط رو صفحه‌شو یه ذره وای میستم که ببینید. هر کدومشون یک سری مأموریت میده که ما میتونیم دقیقاً بریم اون تسکایی که ازمون میخواد و انجام بدیم. باهاش هم کلی ریوارد میده. ببینید ریوارداش ژم و لژندری کرست و ایناست که خیلی هم چیز مهمیه. این هم یه سری باف بهمون میده. ببین من اگه اینو درا کنم یه سری باف بهمون میده. ما اینا رو میایم اکتیو میکنیم. میگه مثلا تو دانجن اگه رفتی سولو یا با پارتی بودی 2 تا دانجن رو بزنی این ریواردا رو بهت میدیم و این ریواردا تبدیل میشه به متریالایی که میخوایم تو این صفحه. میتونیم بریم به نسبت اونایی که جمع کردیم مونایی که جمع کردیم از اینجا اون متریال که میخوایم رو بگیریم. خب وقتتون رو با این چیزا نگیرم. اینم صفحه ایونت سنتره که کل ایونت های فعال رو داره الان به ما نشون میده. بگذریم از این مرحلهش. اینم که نیو پلیر ریوارد بودش که دوباره ریوارد بعدیمون رو ازش میگیریم. مرسی جم. خیلی خوب بریم واسه ادامه داستان. بریم پیش عمو زول رو ببینیم چه خبره. آها این آیتم هم ببینیم اول.
یه سری لژندری داد بهمون، خیلی مهمه. اول اینو من بهتون یه توضیحی بدم بچه‌ها. وقتی یه آیتمی رو الان من دارم، درست؟ وقتی که میام اکویپ میکنم یه آیتم جدید رو، اولا اینجا که داره اتریبیوت و ایناشو بهمون نشون میده. آیتم های لژندری اگه فرقش رو ببینید با اینا، خیلی زیاده. یعنی اینا یه سری استات اضافه بهمون میده، یه اسلات جم هم که خب داره. بعد اگر یه سری چیزا هم باشه که حالا باید ست و اینا هم جمع بکنیم که خودش دوباره یه آپشن دیگه هم برامون باز میکنه. ببین الان من وقتی بخوام اینو اکوپ بکنم، میگه که چیا رو میخوای باهاش انتقال بدی. یادت تو قسمت قبلی گفتم که ما وقتی لول اپ میکنیم، یعنی برای آیتمامون داریم لول اپ میکنیم، اون اسلات لول اپ میشه، نه خود اون آیتم. یعنی مثلا اگه لگمون لول 3، ما حالا یه لگ دیگه پامون بکنیم، اینجوری نیستش که دوباره بشه لول 1. همون اسلات لول اپ شده، پس ما میتونیم انتقالش بدیم، همون لول 3 میمونه. اینجا هم داره میگه رنک گیرمون رو بزنیم. خب ما جم و رون هم که روش هنوز سوار نکردیم، همین رو ترانسفر میکنیم و ببین الان این همون لول 2 شد که ما قبلا هم داشتیمش. اینم همینطور. یه هد ایشالله که این یکی قشنگ باشه. خب آره این یه چیز خیلی شیک تر شد. همینو میخوایم، اینو دوست دارم. خیلی خوب. اینجا هم که باز شد صفحه بیلده، یه سری در واقع آیتما رو بهمون پیشنهاد میده که میگه اینا با هم دیگه ست خیلی خوبی میشن و این ابیلیتی ها، این اسکیل ها هم کنار هم دیگه بذاری میتونه خیلی قوی بشه. حالا اگه ما از این قضیه پیروی بکنیم، یعنی اینا رو بگیریم و در واقع تنمون بکنیم و اسکیلاشو داشته باشیم، به نسبتشون دوباره به همون تناسب خوب داره بهمون ریوارد میده. خب دیگه کارمون اینجا تموم شد. بریم سراغ ادامه داستان، بریم سراغ عموزول. Lethis got away. She was right. I couldn't do it. I couldn't kill her. But you can still catch her if you're quick about it. You're wounded. Let me help you. No, if she escapes because of me, I won't be able to live with myself. Go, now. خب لتس فرار کرده. بریم دنبال لتس. بذار ببینیم میتونیم تلپورت کنیم اونجا. نه هنوز بازش نکردیم. اوکی. بریم سراغ لتس. It is done, Lethus. You will never have Leoric's soul. You're right. I won't. Instead, allow me to demonstrate what this stone can do in the right hands. My hands. برو بابا. برو بگو گندتون بیاد. Not yet. My wounds are mending. اینا رو باید تو این فاصله وایسید که اون خط بهتون نخوره. A little bit longer. I must wait. That's still recharging. Behind is everything. I must wait. اینم از لتس. بله تیکه دوم رو بالاخره گرفتیم و تمام.
خب من فکر می‌کنم به اون اسکی قبلی ها خیلی قوی تر بودیم. یه دقیقه واسه من اینو برگردونم رو همون حالت قبلش. این نباید انقدر اذیتمون میکرد به نظرم. همین بریکر خودمون رو پس بده داداش، نمیخوایم، دست شما درد نکنه. بذارین زفیرم یه امتحان بکنیم بریم چه خبره. حله اینجوری بریم. So, Lethis escaped then. She never was the type to put her life on the line. Escaped? Ah, I see. I sensed no soul within the witch. Her construct was far more convincing than my Zephyr's. Did you know? And yet, dead people tend to leave corpses. They certainly don't explode into bloody mist. They sort of just crumple. No body, not dead. I will have to follow after her. Regardless, I must thank you for your aid, my friend. Blessings of Rathma upon your journey, wherever it may take you. One last thing. When you return to Cain, it would be wise to have him examine that weapon you found. He may not look it, but that old scholar always had a knack for identifying hidden potential. All this suffering over a single shard. Hopefully Elder Cain has found a way to destroy them once and for all. Now, let's see if this scroll of Westmarch he gave me actually works. خب بریم سراغ همون تلپورتی که گفتش میتونی بعدش انجام بدی دیگه. ما الان شاردو گرفتیم و بریم وست مارچ که خیلی جذابه. بله به به، وست مارچ دوست داشتنی. خب این اصرار داره که ما این چیزایی که گفته رو حتما انجام بدیم. بذار انجام بدم. اون جمایی که دیدیم تو ویدیو قبلی که رفتیم یه سری جمای لول 2 بهمون داد، میگه جم باید حتما بذاری تو اسلاتت، ما تا نظری ول نمیکنه. ببین این جمه رزونانس میده، رزونانس که خیلی مهمه برامون، کامبت ریتینگ میده که باعث میشه حالا گیرمون ارزش بیشتری داشته باشه و بعد این قابلیت ها رو هم با خودش داره که میگه که در واقع یه طوفان به وجود میاره برای 6 ثانیه که 22.5% بیس دمیج میزنه به هر کسی که تو اون اطراف باشه، یعنی خودش هم یه ایوی میکنه. خب برای این جم گذاشتیم، برای اینم جم بذاریم. یه اتک دادن باعث میشه که اتک اسپید بگیریم که به درد ما میخوره به عنوان تمپست که خودش اصلا کارش اینه. اینم که توضیح بیلد بود و ایشالله دیگه بهمون اصرار نکنه کار دیگه ای بکنیم. بذار ببینم اینجا جم داریم باز. این دیگه نمیذاریم، جم لول 1 که به نظرم خیلی ارزشی نداره واسه اسلات. خب بریم ادامه داستان. Hold there a moment, stranger. We're speaking with all new arrivals seeking asylum. You don't look like one of these refugees from Ashwold. What brings you to Westmarch? I'm supposed to meet someone in the city. Another tight-lipped adventurer. You're not the first to step through these gates on business. All right, everything checks out. Move along and keep the peace. Understood? نگهبان شهر بود. این وستمارچ بزرگترین شهر انسان هاست و خیلی فضای بزرگ و دوست داشتنی داره. Adventurer! Over here! Ha! I knew it had to be you. Been waiting a while for you to show. Charcy would have stayed, but you know, she's got business to run. چارسی هم جزو کاراکترهای قدیمی دیابلو. I'm sorry, who is Charcy? How do you know me? میگه قبل از اینکه بیایم بهش سپردن دیگه. خب بریم پیش چارسی اول. الان ما تلپورت نداریم. این چه خوبه. خب
مپ اول یه نگاه بکنیم. این وستمارچ دوست داشتنیه. خیلی تیکه های مهم و باحالی داره که خودش داستانش خیلی بزرگه، ولی تو خود سناریو میریم تیکه های مختلف، بخاطر همین دیگه What do you need, اینجا بهتون friend? توضیح نمیدم. این چارسی اول ببینیم چی میگه. You must be Chaucy. A man on the bridge implied you could help me find Deckard Cain. It's you! You're here! Kane is gonna be so happy you arrived. Well, let me be among the first to welcome you to Westmarch. Isn't it as grand as the stories say? Oh, right, of course. Kane has a workshop over to the left of the central square, just beyond the fountain. You know, once I've finished up here, I'll join you two. Give you a proper introduction to the city. Goodbye. What do you خودش need, بلک friend? اسمیت هم هست دیگه. گوله بریم پیش عموکین ببینیم چه خبره. بله. اینجا دفتر عموکینه. Ah, welcome, friend. Welcome. I am glad to see you made it here safely. And with the shard of the World Stone, I hope? The stone is in my care, yes. It reeks of darkness. I would see it destroyed before it brings more harm. Well done, my friend. I am certain it was no easy task to acquire this shard. Sadly, there is no simple answer on how to destroy an object this powerful. For now, it must be kept out of sight. دیگه هر کار دلت میخواد باش بکن. Now then, you may recall I spoke of a ritual that revealed the World Stone shards in Wortham and Ashwold. Well, while you were busy, so was I. And Tal Rasha's ritual has revealed a third stone to me. You see, the ritual cannot simply find all the shards across the world. No, it reveals those that are being used in some form. It seems the magic of the World Stone emanates from the Dark Wood, a place of great and ancient evil. So the shard is already in someone's hands then? Unfortunately, yes. You must expect that the darkness is already moving against you. But you are not alone. In fact, Chaucy should be here soon. I can think of no one better to help you find the strength you will need. خب اینجا هم که همون توضیح زول رو گفتی. گفت زول بهم گفته که وقتی رفتی پیش عموکین بهش بگو اون قدرت مخفی سلاح رو بهت نشون بده، همون سفارشیه که اون پشت گذاشته. Really? Let me see it. I used to be quite adept at revealing the properties of magical equipment, you know. Ah, yes. The grooves of this weapon function as sockets. Some rare armors and weapons can be befitted with gems of legendary power. There's research on it around here, if you can find it in the mess. I'll have a look around. خب داره همون لژندری جمی که الان گذاشتیم و درست توضیح میده دیگه. میگه یه سری وپن ها هستن که همون لژندری ها باید در واقع باشن. وپن لژندری یا هر آیتم لژندری میگه یه اسلات میتونه لژندری جم بخوره. These so-called legendary gems seem very useful. How would one go about acquiring them? That reminds me, wasn't Chaucy supposed to arrive shortly? If anyone would know more of these rumors, it would be her. No one has a finger upon the pulse of Westmarch like she does.
خب الدر ریفت رو برام باز کرد دیگه، ازش پرسیدیم که چرا این جما رو بگیریم و گفت الدر ریفت. الان چارسی فکر کنم بهمون نشون بده. Oh, you're done already. I would have thought destroying Worldstone shards would take more time than that. You're not wrong there. And it appears I must find another in the Dark Wood. Kane mentioned you might be able to help out. The Dark Wood? You know, I grew up not far from there. If you're heading to a place like that, you're gonna need some better equipment. Of course. The Riftstones are just inside Palace Square. I bet we'll find someone who can help up there. خب برای تیکه سوم که با بریم دارک وود گفتش که آیتمات هنوز کوچولوه، یه بار قوی ترش کنیم که قرار شد بریم الدر ریفت. That man was speaking with the court mages earlier. Let's see what he knows. این NPC کرست دیگه، همون لژندری کرستایی که جلوتر تو ریوارد یه چند تاشو گرفتیم. You've got a sharp eye, adventurer. The court mages have been testing out various crests of power for a while now. We've just been given permission to start selling them. Only to qualified individuals, of course. From the look of you, I think we might be able to do business, friend. What do you say? The first crest's on me. We have an accord then. Head over to the pedestal and place that crest into one of the recesses there. From what the mages tell me, that should activate the Elder Rift. Good luck in عجب بازار گرمی میکنه. خب یه لژندری کرست بهمون داد، گفت این اولیه رو میدم، خودت برو امتحان کن ببین چه خبره. اینجا صفحه واسه الدر ریفت زیادم میایم اینجا، یعنی بعداً روزانه با این الدر ریفت اصلا کار داریم. این الدر ریفت هم بچه‌ها مثل دقیقا همون دانجنه، یعنی میتونیم با گروه بریم که ریوارد بیشتر و بهتری هم بهمون بده. این همون لژندری جمیه که میگه میشه گرفت. خیلی حله. خب اینجا که باز میشه ببینید 3 تا اسلات داره برای گذاشتن این کرستا. ببین کرستا در واقع 3 تا حالت اصلی داره دیگه. یه ریره که حالت معمول و اولیه‌شه که میتونیم بذاریم. لژندری خب بهتره مسلما، قوی تر میشه، و بعد آخر اترناله. اترنال خیلی سخت داره گرفتنش ولی شدنیه که بهتون بعدا نشون میدم. اینجا میگه 3 تا اسلات رو شما میتونید جم بذارید که بعد با اون جما ریواردهای خیلی خوبی هم بهتون میده دیگه. حالا چون برای مرحله اول تسته من این 3 تا اسلات رو پر نمی‌کنم، فقط یه دونه میذاریم. ببینیم با همین بیخیالمون میشه ان شاءالله که اصرار نکنه اون لژندری رو بذاریم. یه فایند پارتی حتما اینجا فایند پارتی بکنید بچا، سولو نرید اصلا. خیلی هم زیادن کسایی که دوست دارن الدر ریفت رو برن و همیشه هم پر میشه. ببین خیلی سریع پر شد و میریم واسه ادامه داستان. یه چیز شبیه به همون دانجنه با ریواردهای کاملا متفاوت. Don't bother swimming against the current. Now is not the time. I have got to gather my breath. این بار اینجا رو که میبینید داره پر میشه، این اگه کامل بشه باسش ریسپان میشه. Timing is everything. Now is not the time. A little bit longer. یه چیز خیلی مهمی هم که داره بچه‌ها، این کشتنای پشت سرم. می‌بینید 34 تا کیل پشت سرم گرفتین. هر چقدر تعداد بیشتری رو همینجوری پشت هم بکشی، یعنی فاصله نداشته باشه، ریوارد خیلی بیشتری بهمون میده. پس سعی کنیم تو الدر ریفت که میریم این فاصله رو تا حد امکان کم بکنیم، یعنی پشت هم رو تون تون بزنیم.
بچه اونور رو دارم میزنم، من برم اینور رو بزنم سریع. خب 103 تا زدیم، دیدید یو XP خیلی خوبی داد بهمون. این ویو بزنیم فکر کنم دیگه بیاد. باس اومدش. It takes no vision to foresee your end. Timing is everything. و تمام. Breath renews me. خب ریواردایی که داد به نسبت دقیقاً همون کرستایی بودش که استفاده کردیم. این هم که یه سری ریوارد اضافه و بعدش هم که بلک اسمیت. خیلی خوب. آیتم چی داریم؟ فینگر بهمون داد. بله مرسی. هرچند که فعلا خیلی ساده ان ولی خب خوبه. The fact. Worthy hands جونم متریال. to your steel. خب این الدر ریفت بودش. پس قرار شد هر چقدر کرستای بهتری بذاریم ریواردای بهتری بده بهمون و مهمترین ریوارد این الدر ریفت بچا جماست. یعنی لژندری جم و راحت‌تر، یعنی اصلا جایی که میتونید بگیرید اینجاست. You're back. Oh, thank the high heavens someone finally survived. I knew you were the right one. Tell me, what was it like in there? ببین چه عوضیه. میدونست همه میرن اونجا میمیرن ها. ما رو فرستاده اون تو. Valuable things, huh? Oh, I like the sound of that. یه کانال This دیگر place is گرفت. going to be booming once rumor of ancient treasures starts to circle around the city. Here, you more than earned these, friend. Have a few more crests on the house. Who knows what you'll find in there next time, huh? Hells, if you find something nice enough, you might even be able to make some decent platinum at that market in Rackus Square to the south. Take a gander if you get the chance. It'll be worth your time, I promise you that. All done? Ooh, before we head out, let me show you something you'll like. That is the bounty board. The city guard puts up tasks from various patrons, and adventurers like you take care of them. It's a good way to earn the gold you'll need to buy better equipment. But enough of that. I want to hear more about the legendary gems. How did things go in the rift? Did you find what you were looking for? Indeed, Cain was right. There are legendary gems within the rifts. Yet I must still discover how to use them. Jewelry's not my specialty. If anyone's gonna know how, it's Vic. He's a master jewel crafter, been working with gems for years. I'll show you the way. Why don't you grab a bounty off the board before we leave? خب این صفحه بانتی بوردی که اینجا داریم کوئستای روزانه میده. یه سری میشن اضافی روزانه است که در از هر پلیری که داره اینجا دیلی میزنه، این برای دیلی زدنتون خیلی مهمه. یعنی XP و آیتم و همه چی بهتون میده دیگه. میای تو صفحه بانتی، اگر اشتباه نکنم روز 8 تا در واقع میشن بهتون میده که میتونید بگیرید. تا 3 روزم براتون جمع میکنه. یعنی اگه شما 2 روزم تو بازی آنلاین نکردید، مثلا روز سوم اومدید، 24 تا میشن اینجا میتونید داشته باشید. خب این الان یکی از میشناست که گفته تو دارک وود، میگه بری 60 تا در واقع از این مدل یونیتو بزنی 33 کی XP بهت میده، ریوارد گلد بهت میده و یه آیتم هم که به صورت رندوم. حالا میگیریمش. بعدش هم قرار شدش که بهمون نشون بده که جما چجوری کار میکنه. خب اول بریم پیشش ادامهش. کوئستای دیگه‌ای که این کنار هست و من دیگه فعلا نرفتم چون دوباره برمیگردیم اینجا. فعلا کار
با 4 رو تمام کنیم. Thieves! ویکو خف کردن. I'll kill these two before anyone else shows up. Are you all right? Can you walk? Oh, yes, I think I'm fine. Thanks to the both of you. I may need some help getting back to my shop, however. Oh, We've got you. Vic's shop isn't too far from here. Akarat bless the both of you. Adventurer, I don't think it's a good idea for me to carry these gems any longer. Please, take them to my workshop and let my apprentice know we'll be there soon. خب این جبل کرافتر دیگه قراره کلا کار کردن با این جوئلا رو بهمون نشون بده. بریم شاپش. Hello. How can I help you? اینجا دقیقا داره بهمون نشون میده. فکر کنم دیدید توی تصویرها ما 2 تا جم داشتیم، یه سری لژندری داشتیم، یه سری هم جمای معمولیمون بودش. خب این که داره میگه که از این جمع میتونیم استفاده کنیم، هرچند بذارم حالا بعدا میتونیم ریمووش بکنیم مثلا اگه دلمون خواست. فقط بذاریم که این بیخیالمون شه. این آیتمای اصلی که تنمونه لژندری براشون سوار میشه. آیتمای سکندریمون که این بغلن مثل فینگر و در واقع فیت و رینگ و اینجور چیزا براشون جمای معمولی میتونیم بذاریم. خب برای پی وی ای این بهتره. به نسبت نوع اسلاتش میتونیم ژمای مختلف بذاریم. مثلا ژم آبی به اسلات آبی میخوره دیگه مسلما که این داشتش. بعد اگر میذارید و میبینید این فلش رو داره یعنی میتونیم آپگریدش بکنیم. این رنک 1 به نسبت تعداد ژمایی که جمع کردیم میتونیم بکنیمش رنک 2. آرمور پنتریشن بیشتر داد. مرسی. رد هم لایف خوبه هم دمیج. خب الان تا یه حد مناسبی جمامون هم باعث شدش که آیتمامون بهتر بشه. Thank you. And come again. Hello. How can Master Vic? Is he all right? Usually his cart has arrived by now. He was attacked, but he's going to be fine. Chaucy is bringing him here now. He asked me to guard these gems until he arrived. Oh, the shipment's safe. Thank the high heavens. We would have been in a lot of trouble if that hadn't arrived. You're a real lifesaver, friend. Nothing else I can help you with? I will tell you all. Oh, I have never been gladder to be home. Thank you, Chaucy. And you, my new friend. The both of you are welcome in this shop anytime. Ah, I see you met with my apprentice Cyril. Good. If you ever need to socket gems or craft more powerful varieties, come here and she can help you out. For a small fee, of course. We're not a charity. Well, it's time we got going. Stay safe, okay, Vic? And maybe don't carry so many gems on you next time? خب یه توضیح کلی در مورد جما. پس این جمو الان فعلا موضوعشو ببندیم. برای گرفتن جم قرار شدش که اگر رفتیم تو الدر ریفت با اون کرستایی که داریم هر چقدر مثلا بالاتر باشه مثل لژندری به بالا شانس اینو بهمون میده که یه سری جم لژندری برامون دراپ بشه. یه نکته مهم این که اگر تو تیممون کس دیگه ای هم باشه که اونا رو برداشته باشه اون ریواردا بیشتر میشه، یعنی احتمال گرفتنمون و تعداد اون جمایی که میگیریم خیلی بیشتر میشه. پس این مهمه که اون تیمی که داریم میریم حتما از اون کرستا استفاده کرده باشه، اینجوری به ما هم یه حالی داده. این یه مسئله دیگه که هستش اینه که تو همون ریفتایی که میریم یه سری متریال دیگه هم میده بهمون که با اون متریال میتونیم جم بسازیم. How can اینجوری I help you today? میریم تو صفحه کرافت. ببین هر کدوم از اینا یه متریالی میخواد. الان ما 4 تا داریم ازش و این داستا رو داریم فیدینگ امبر که با اینا میتونیم
جم‌های مختلفی رو بسازیم. یه سری جم رندوم میده یا مشخص که معمولا تو 1 ستاره و 2 ستاره. برای 5 ستاره‌هاش خب باید خیلی بیشتر تلاش بکنیم. اینم که میتونیم جممون رو ترانسفر کنیم دیگه، تغییرش بدیم. قدرتش رو البته. خب Nothing else I can help you with? Oh, well, that got a little scary there for a moment. Still, it sounds like Cyril can help you socket any more gems you find, so at least something good came out of it. What do you say we head back to the smithy? Fancy jewels aren't the only way to improve your weapons and armor, after all. Oh, I've been itching to put the malice to good use. Be safe, all right? خب یه آپگرید هم بکنیم و بریم ادامه داستان. به به چقدر متریال داریم که اینو جمع شد. مرسی مرسی. خب فعلا بسته. You do the fighting, I'll do the forging. Hey there, it's good to see you. A few spare materials and some magical essence can do a lot in the right hands. If you're ever looking to upgrade your gear further, just come on by. Now, about the Dark Wood. Remember when I said I grew up around there? Well, I used to belong to the Sisters of the Sightless Eye. They have a monastery nearby. It's only been a few years, but it feels like a lifetime since I've seen my sisters. High Priestess Akara gave me this amulet when I left. Said it would open a portal in case I ever needed to find my way home. If the World Stone Shard is there, they're gonna need help. I pray nothing bad has happened. I am grateful you would share its power with me. Do not worry, Chasi. I will check in on your sisters. Goodbye. دستش در نکنه. پورتال برامون باز کردش برای دارک بود. خب تو این قسمت بیشتر با وستمارش آشنا شدیم. یه تیکه از دارک وود هم بریم که یه خورده با فضای دارک وود هم آشنا بشیم. Evil air permeates تا this بعد. forest. I had best find this priestess Akara quickly. Help! Get this thing off me! Friend, my daughter. She's still in the village. Please, you have to save her. I will try. Can you tell me what happened here? These women, in black armor, they attacked the town. They summoned these terrible vines. I tried to warn the sisterhood, but Here. It's all in this letter. Bring it to Commander Kasha. Go. Leave me. Just save Alyssa. بریم دخترش رو نجات بدیم حداقل. اینم بر نداشتیم. Still recharging. این که میره واسه همون جمعمونا. Too old to be the man's daughter. The body is cold, drained of blood. What could have done this so quickly? The vine was feeding on the corpse. They're draining this village of its blood. Why? Discarded clothing in another emaciated body. Someone help! Please! I can't open the door! Father! Are you there? I heard a noise.
Stay where you are. I'll get you out. Who are you? Where is father? I'm here to help. Your village is under siege. You cannot stay here. Leave? No, I'm not leaving. My father told me to stay hidden. He promised to get me to safety. He's going to come back. He has to. بابا داشتیم حرف میزدیم ما بی تربیت. I'm here to help. Leave? Alyssa, your father is dead. His last request was for me to save you and to deliver. اسیر شدیم از دست اینا. بیا برو بابا. دوباره عذاب. Alyssa, You really did see him, didn't you? Dad. You're right. We have to go. I can take you to the Sisterhood's camp. Gosh. very well, but stay close. Danger lurks in the shadows. The camp is this way. Follow me. اینجا از در و دیوار میریزن سرمون دیگه. داستان داریم کلا باشون اینجا. نگاه. Now is not the time. Two more of those peasants! They're fleeing from the village! Alyssa, get back! Let me fight them. A little bit longer. Are you alright? Did she hurt you? No, I'm okay. I'm sorry, I didn't know what to do. They killed my father, everyone in my village. And then she was standing right there, taunting me, like I was nothing. You are not nothing. We will ensure those women pay for what they did. I promise. But we must leave here and find Kasha. Help! The vines have me! بی تربیت Do ها. not fear. We will fight back these traitors together! I must wait. No time to rest yet, stranger. More are coming. هنوز با این اسکیل جدیدا Timing. عادت ندارم. Is that all of them? Yes, but remain alert. We are close to their den. My rogues and I will continue the pursuit. Huh? Stop her! A cruel fate for one so young. I knew the girl's father, and since you were with her, I take it he did not survive either. You are no villager. Who are you? Why are you here? I am but an exile, seeking to forge a haven for all. I came here for a priestess, but have found only carnage. You must be Kasha. This letter is yours, though its delivery has cost much. Sadly, Blackstone is gone. And like with this poor girl, there is no undoing the terrible loss of life. But we can avenge the fallen and prevent further misery. My rogues and I are going to put an end to these bloodsworn. Join us. Commander, Lockery's forces. باز اینا اومدن. Commander, Lockery's forces ambushed us. The Bloodsworn retreated into the overgrown village, but our numbers are too few to pursue. And the wounded. Flavi, order the rogues to pull back. Get the injured to the battle camp and bury the dead. My new friend and I will be the ones pursuing Lockery from here. As for you, Outlander, it appears you have the honor of heading in first. Once Flavi and I have ensured... اسیر شدیم. آخه چی میگی تو؟ چی میگی؟ بذار اینا رو بزنیم. اینا هم الان 2 دقیقه دیگه یادشون میفته بیان. حساب نمیذارم واسه آدم.
Commander. Flavi, order the rogues to pull. As for you, Outlander, considering you fought your way through that village, I doubt you will miss me too severely. Go. Show those traitors that death is the only mercy we will afford them. With pleasure. I will see you inside, Kasha. The enemy's den lies beyond the felled tree. Take caution. The blood sworn are not to be trifled with. اون بانتی هم که اونجا گرفتیم 60 تا گفت بود بکشیم، اینجا همجوری ناخودآگاه کامل شد. خب از جا به بعد خورده داستان پیچیده میشه. تو قسمت بعدی میبینیم بقیه اتفاقات رو. دم همتون گرم که این قسمت رو هم با ما همراه بودید. امیدوارم که از این قسمت هم لذت برده باشید. خیلی زود با قسمت بعدی برمیگردم. دم همتون گرم. فعلا خداحافظ.